بنده تنم میلرزه اون وقتی که کسانی اسم مبارک امیرالمومنین علیه السلام رو میارن یا اسم مبارک ولیعصر روحی فداه رو میارن، بعد اسم ما رو هم دنبالش میارن. تنم میلرزه. اون حقایق نور مطلق با ماها که غرق در ظلمتیم، ما گیاه همین فضای آلوده دنیای امروزیم. ما کجا؟ کمترین و کوچکترین شاگردان اونا کجا؟ ما کجا و قنبر اونها کجا؟ ما کجا و اون غلام حبشی فدا شده در کربلای امام حسین کجا؟ ما خاک پای اون غلام هم محسوب نمیشیم. اما اون چی که حقیقت اینه که ما به عنوان مسلمانانی که راهمون رو شناختیم، ما این راه رو ادامه خواهیم داد، با قدرت هم ادامه خواهیم داد، تصمیم خودمون رو گرفتیم.